در صورت خرید یک واحد مسکونی در اقلیم کردستان حق اقامت اعطا می شود. وزارت امور داخلی اقلیم کردستان مقررات جدید اخذ ویزای الکترونیکی و اقامت در اقلیم کردستان را منتشر کرد. وزارت امور داخلی اقلیم کردستان با انتشار بیانیه‌ای اعلام کرد که در اساس اصلاحات انجام شده در مقررات اخذ ویزا و اقامت اقلیم کردستان، کارت اقامت 6 ماهه تا 5 ساله به درخواست کنندگان خارجی اقامت داده می شود. همچنین به افرادی که می خواهند در اقلیم کردستان سرمایه گذاری کنند، حق اقامت 3 تا 5 ساله داده می شود و فرد سرمایه گذار می تواند برای خود، همسر و فرزندان زیر 18 سال و پدر و مادر از آن استفاده کند. آن دسته از افرادی هم که می‌خواهند اقامت کار برای بیش از 1 سال تا 3 سال دریافت کنند، در صورت خرید یک واحد مسکونی در اقلیم کردستان که قیمت آن از $50,000 کمتر نباشد، قادر به دریافت کارت اقامت برای خود، همسر، فرزندان زیر 18 سال و پدر و مادر خواهند بود. کارت اقامت سرمایه‌گذاری و کار قابل تمدید است و صدور آن به تایید گروه سرمایه‌گذاری دولت اقلیم کردستان نیاز دارد. در ازای صدور کارت اقامت، مبلغی که در مقررات معین شده است، به طور سالانه از درخواست کننده دریافت می شود. بنا به گزارشی از خبررسانی کردستان 24، دولت اقلیم کردستان برای اخذ ویزای الکترونیکی سایت ویژه قرار داده و جزئیات اخذ ویزا در آن درج شده است.